هلو everybody، چطورین بچه ها؟ خوش اومدین به یه ویدیو دیگه از چند میلاد ولف. آقا اینجا داستانمون چیه؟ اومدم توی این ویدیو بهت یاد بدم چطوری بتونی یه سرور رد امو بزنی. هرچند الان زیاد اونقدر تاثیر نداره واسط بخوای این کارو انجام بدی، ولی اومدم بهت یاد بدم تا بریم سراغ برنامه‌نویسی فایل و بک بدیم سراغ چیزای قدیمی که الان از دستمون رفته و چیزهای جدیدی که براتون برنامه دارم. قبل از این ویدیو یادتونه که حتما چنلتون رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت انگلیش و انگلیش هم بذارید. دوستتون دارم خیلی زیاد. بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. اول چیزی که اینجا ما نیاز داریم چیه؟ اینه که اول از همه شما باید آرتیفکت آخرین ورژن یا همون آخرین ورژنی که ریکامند شده رو بخوای دانلود کنی. دانلودش میکنی. من دانلودش کردم از قبل و دارمش اینجا. سریعا بازش میکنی، میره توی هر درایوی که خودت دوست داشتی. به طور مثال من تو درایو دیو بیشتر هستم. میام یه نیو فولدر میسازم به نام سرور، به نام رد ام سرور، حالا هر چیزی که خودت دوست داشتی، و میام داخلش مثلا یه فولدر دیگه میسازم به نام بیس. میام اینو من کامل همشو ازم میریزم توی این بیس. دقیقاً کارهایی که واسه فایوم کرده اینجا باید انجام بدید. به همین راحتی، هیچ کار دیگه ای هم نداره. میای داخل اینجا و یه fxserver.exe داره، میای اینو بازش میکنی. بازش که میکنید دقیقاً برات میاد یه هاست میسازه و وارد سایت TX ادمینت میکنه. میگه خب الان وارد شو، یه کدم بهت میده. این کد مثلا اینجاست، وارد میکنید توی این قسمت و میر داخل. میای اینجا بهت میگه یه اکانت بساز. معمولا اگه اکانت داشتی میسازی، اگه که نداشتی نمیسازی. و میای این قسمت پسورد. حالا پسوردی که دوست داشتی و مثلا براش میذاری. مثلا من دوست دارم پسوردم این باشه، براش مینویسم. یه پسورد براش مینویسی که کارت در بیاد. اینجا زده ویلکام میلاد ولف، مرسی ممنون، سلام کرده به من. میام اینجا سرور نیم زده، مثلا من میخوام بذارم رد ام میلاد ولف یا همچین چیزی میخوام بذارم. حالا هر چیزی که دوست داشتی اسم سرور تو میذاری. اوکی، میر سراغ نکست. اینجا یه سری گزینه ما داریم که توی یکی از ویدیوها دربارش توضیح دادم. این بالا هم لینکش میاد فکر میکنم. روی پاپیولر نمیدونم چیه میزنیم. وقتی میزنیم روش میاد سرورایی که خود رد امو پشتیبانی میکنه رو میاد به ما نشون میده. یه WRP کور داره، یه سرور تقریبا کامل از سرور رد ام که میتونی اینا استفادهش بکنی. بغلش هم روی تگای زده رول پلی و رد ام. میتونی یا اینو سلکت کنی یا میتونی CFX دیفالت رد ام رو سلکت کنی. حالا به طور مثال من WRP کور رو انتخابش میکنم. حالا میاد اینجا از من چی میپرسه که آقا من اومدم فهمیدم تو میخوای چیکار بکنی. فقط بهم بگو که ریسورسمو کجا بریزم، کل سورس ها، کل اسکریپت های سرورمو من کجا بریزم. میام اینجا براش یه فولدر میسازم جدید. اینا همش واسه اینه که فقط کارت مرتب باشه، نه واسه هیچ داستان دیگه. میام یه فولدر ریسورس میسازم، یه اینتر میزنم، کل لوکیشنشو از طریق این بالا همه رو یه دونه میزنم سلکت میکنم و کنترل سی کنترل وی. اینا رو حتما یادت باشه توی برنامه نویسی. مرسی ازت. کپی میکنم، میام اینجا یه چنج پچ میزنم، میام اینجا و اینا کنترل وی میکنم، یعنی پیستش میکنم. سیو میزنم. سیو که میزنم زده که خب بریم توی قسمت دیگه. میریم اینجا من یه سری لینک زده، میاد خودش برات سورس رو میسازه و به تحویل میده، رانش هم میکنه. میگه آقا لقمه آماده، دهنشو بزن برو جلو. نکست رو میزنی، میاد توی این قسمت یه لایسنس که میخواد. لایسنس که عین فایل از کجا میگرفتی، یه شورت ویدیو هم براش شده بودم بیرون. میای توی قسمت cfx.rek master، لینکش دقیقاً زیر دیسکریپشنمون هست. میای اینجا یه وریفای میشه، یکم تاییدت میکنه که آیا تو انسانی یا نه. خب من قطعا انسانم، چیز دیگه ای نیستم. میام اینجا و دقیقاً مثلا چیزی که میخوام و لایسنس هم اوکی دم اوکی رو کپی میکنم. به طور مثال این لایسنس واسه من خیلی اوکیه. میام توی این قسمت و اینا پیست میکنم. یه استیم وب ای پی آی که میخواد که در حالت عادی من میذارم ندارم. یه شو هاید دیتابیس آپشن داره. میام پایین قسمت دیتابیس نیم، هر اسم دیتابیس که خواستی رو میزنی. این مال چیه؟ مال زمانی که من به طور مثال یه 7-8 تا دیتابیس دارم. اگه اینجا رو دقیقاً ببینی، من الان اینجا یه میلاد ولف ESX دارم، یه میلاد ولف کیوبی کور دارم. میخوام میلاد ولف رد ام یا همون وارپیو بیارم بغلش. این مال زمانیه که میخوای دیتابیسات نظم داشته باشه. من اینجا میزنم میلاد ولف
رد ام. اینو من براش می‌نویسم که اگه یه موقعی با دیتابیس قسمت رد ام هم کار داشتم بیام سراغ این داستان. و اینجا ران میزنم. ران که میزنم میاد یک سری سورس هایی که مخصوص به این سروریه که میخواد به من بده، میاد اینا رو همه رو ازم دانلود میکنه و واسه من همه رو میذاره توی پیسیم و میذاره صافچه هم قسمتی که دارمش توی همون فولدری که با هم دیگه ساختیم، قسمت ریسورس بیس همون که ساختیم. فقط این وسط کار توجه کن، اگه که لایک نکردی لایک کن، کامنت بذار، سابم بکن، دمت گرم. ویدیو رو هم دانلود نکن، واچ تایم حساب نمیشه. اگه که توی این قسمت دیدی که یه داستانی شد و ارور داد بهت، مطمئن باش مشکل از اینترنت رو عوض کن، DNS جدید بزن که کارت درست بشه. الان به من ارور داد، دقیقا همین الان میبینی دقیقا ارورشو. دوباره مجبورم که اینترنتمو درست بکنم و بیام دوباره همین دکمه ها رو بزنم. اگه که خواستید دوباره بزنید حتما سورس قسمت ریسورسز همون فولدری که با هم ساخته بودیم و کل محتوای داخلش رو حتما پاک کن و بعد دوباره بزن. به همین راحتی من بار دوم بود که من این گزینه رو زدم و دان شد، تموم شد کل چیزایی که میخواستم و همه رو واسه من ریخت. استارتینگش هم ساخت، یه server.cfg هم واسه من ساخت و به میگه که الان اینجا هر ادیت که خواستی انجام بده. به طور مثال من میام توی قسمت سرور نیم sv underline host name red m میلاد ولف نمیدونم این بیلت نمیدونم ویچیو پاکش میکنم از روش که بگم خودم ساختم مثل خیلی از بچه ها. سیو میزنم، شروع میکنه به ران کردن سرور. حالا برای من سرور ران میکنه و من میتونم راحت جوین سرور بشم. الان میبینید زمان که جوین میشم و من سورس اوکی کردم، سرور به شکل کامل اوکی شد با همون روش که بهتون گفتم، هیچ فرقی هم نکرد. فقط یه استیم وب API کی میخواد، حتما لینکشو میذارم این پایین. اگه که توی استیمتون بازی خریداری کردید میتونید بگیریدش، روش بزنید میتونید راحت بگیرید. یه شورت ویدیو هم دربارش گذاشتم، این بالا به احتمال زیاد لینکش میاد. بریم سراغ این که ببینیم سرور اصلا چیه. خب من الان میخوام مرد باشم، چپو میزنم، سلکتو میزنم، اسپیس، ساب منو نمیدونم چیه داستانش. میتونم بدن و ایناش مثلا میتونم اوکی کنم که اصلا مهم نیست. این چیزا لباساش میتونم اوکی کنم. چوز انیمو میتونم بزنم میلاد ولف و روی دکمه کانفیرم بزنم و در نهایت باگ. امیدوارم این دفعه دیگه بره تو واقعا. آقا اینم من بهتون بگم که واقعا هنوز باگ داره. نمیدونم چرا وقتی میخوام اسمو انتخاب کنم موس روی صفحه میمونه و ترجیحاً وقتی F8 میزنی بهت ارور میده. موس پرید هورا. یه کمربند مثلا من براش الان میذارم. چقدر چیزای خفن داره ترجم. شلوار، این شلواره که من وسط میبینم نمیدونم چه ولی اوکی. نمیتونم انتخاب کنم دقیقا، باید استارت نمیشه که خوبه. آهان باید بین اسمت اسپیس بذاری، هیچ اروری بهت نمیده. من الان استارت رو زدم، رفت توی لودینگ. hold on you are waking up. الان رفت من توی لودینگ خیلی خفنه ردد و یو آی خیلی دیفالت، دقیقا اینه یه ردد آنلاین. اومدم توی سرور رو امو که بزنم یکم زوموتسش میکنم، اینم که آره لباس فروشی و نمیدونم جایی که استبل و این چیزا همش از دم هست. ما الان یه سرور ردد رو ساختیم، فقط موبایل نداریم، فکر نمی کنم داشته باشیم. یه سری تفاوت نسبت به GTA داره. ما با روش تیک زدن GTA یه سرور رد ام ساختیم. واسه ادیت و ایناش هم حتما ویدیو جدید رو میذارم به همراه ویدیوی 5 دوباره توی چنل میلاد ولف. لایک، کامنت، ساب به هیچ شماتون نره. دوست دارم خیلی زیاد. بچه‌ها میخوام تو سنگین. فعلا پیس آوت.
اومدم با گنگ بنگ بکنم تدم نزدم تا الان سر نون و نمک